چطور بچه ها اومدیم با تجربه من از سریال بلک میرر 3 تا 4 فصل دقیقا یادم نمیاد به خاطر اینکه دراپ کردم و خیلی ازش گذشته و سریال بود که خوشم نیامد و نمیخواستم راجع بهش صحبت کنم چون خیلی راجع بهش نوشته بودم. بعد به نسبت اپروچی که به یک سری از اثرهایی که تجربه کردم این چند وقت اخیر داشتم و شکلی که ویدیوشون درست کردم اینطور بودم که اوکی ویدیو این رو هم میتونم درست کنم و اون 3-4 فصل رو بذارم کنار هم یه صحبت کلی بکنم و هر چقدرم کات شده باشه حداقل چیزایی رو نپیچونده باشم. من یک سری جاها واکنش‌های شدیدی به بلک میرر دارم، پس ترجیح اینه که در مرحله اول اثر رو تجربه کرده باشید خودتون، در مرحله دوم حرفای من رو با اینکه کلیه بازم کامل گوش بدید و بعد کامنت بذارید. در کل هر جو که راحتید، فقط هر کاری میکنید هیوی اسپویلر بزنید توی کامنتتون اگه خواستید خیلی دیتیل برید. ولی برای من کلیشه‌ای بود یک سری جا و رپتیتیو، بالا و پایین داره، بعضی موقع کار میکنه بعضی موقع ها نه، ولی وقتی مثل یه سویچه که خاموش روشن میشه من شخصا لذت نمیبرم ازش، مخصوصا که یک سیزن به کل ممکن همون یک سویچ بیشتر نباشه. منظورم اون استراکچر است، چه اپیزودا رو تکی نگاه کنی چه کل سریال با هم، یک سری جا انگار چیزی واقعا عوض نمیشه اونقدر و خب اون لحظه که اون چراغ روشن میشه هم مشخصا باز اونقدر لذت بخش نیست. یه سری اپیزود هست که خوشم اومده باشه ولی تجربه کلی انقدر یه سری جا من حال به هم زنه که موقعیت به خصوصی رو برای خودش میسازه و اون موقعیت به خصوص چیزی نیست جز این که بعضی اثرها هستن وقتی یه کاری رو اشتباه انجام میدن یا کلیت قضیه درست در نیامده موجب میشه شما از لحظه به لحظه اثر حتی نکات مثبتش که یهو میگیری همونم بره تو مخت و بشه یه چیز بد. کلی دلیل مختلف میشه برای این قضیه داشت و صرفاً یک چیز شخصی نیست، ولی خب همچین اتفاقی براش میفته. وقتی از 10 تا چک لیست 9 تاشو ریدی، دهمی هم به چشمم خوب نمیاد هیچ، 11می هم تازه واسه خودم پیدا میکنم که گیر بدم بهش. به نظرم اصلا اثری نیستش که با گذر زمان مثلا 100 سال بعد بشه بهش برگردیم و بگیم وای دیدی بلک میرر این کارو کرده بود اون کارو کرده بود. من اصلا نمیگم صرفاً یه چیز آنتی تکه، صرفاً داره طعنه میزنه، حدس آینده است. اتفاقا یک سری جا به قول یکی آنتی هیومن بیهیویر صرفا، ولی یک سری جاها بازم کلیشه‌ای سطحی یا خیلی بدون سابستنس و بدون شکل خاصی کاری رو میکنه که صرفا داره دیمونایز میکنه، صرفا انگار داره میخواد به تو یه چی یاد بده و طعنه بزنه. حتی بگیم هدفش این نیست، اصلا نمیخواد همچین چیزی باشه. حتی یک سری جا جنس زن رو بابا چرا هر اپیزود اولش زنها فقط خیانت میکنن و فقط هم زنها خیانت میکنن و حق با مرداست. مثلا حس میکنم من این فیلمایی دارم میبینم که کارگردان بومره و فقط پیرمردا به هم کمک میکنن و بقیه سرشون تو گوشیه. بعد ببینید این تک کلمه هایی که مثلا میگم یا اسم هایی که میبرم مثلا دیمونایز کردن زن، چه میدونم کارگردان میخواد این کارو بکنه، یک سریش به عنوان مثاله، به خصوص درگیر اون مثاله نشید که بشینم اوکی خب، ولی نمیخوام الگوریتم ریاضی الان بچینم که نخوام یه سری چیزا رو اسم ببرم. حالا به خصوص دنبال این قضیه که زنها رو بد نشون میده نیستم، حرفم اینه. ولی خب در نهایت اینجوریه دیگه، تو باید حداقل یه تصویر کاملتری رو نشون بدی از حقیقت. وقتی یک سری چیزا اینجوری میخوای کلیشه‌ای و سطحی نگه داری و انقدر دوربینت رو زوم میکنی به یه چیز، یا اینکه یه جوری پیش نبری که شبیه چوپان دروغگویی بشی که دروغاش هم مثلا احمقانه است. یعنی چقدر بد داری دروغ میگی، چرا اینقدر گیج میزنی، چرا اینطوری؟ تو یه اپیزود کامل من دارم میبینم تو یک ترس فوق‌العاده رو میتونی در بیاری و اصلا ریدی توش. دفعه بعد که حقیقتو بگی هم خب مشخصا نمیخوام داستاتو بشنوم. حتی هدفش هم بعضا مشخصی تو همون 3-4 سیزن و مثل اینکه هرچی اومده جلوتر بدتر شده و متفاوت‌تر که خب نمیدونم چون ندیدم دیگه اونا رو کاری ندارم. شاید باز درگیر پیش‌فرض و مسیر ذهنی شدم که سالها بقیه بر اساس ساختم و تصور اشتباهی سراغش رفتم، ولی در نهایت برای من یه تجربه آزاردهنده بود بعضن و نه آزاردهنده‌ای که کسی بگه آها پس تجربه رو گرفتی ولی متوجه نشدی دیگه. داداش اونجا که فلانی داشت با خوک سکس میکرد بهش میگن دیستربینگ هارر فلان زهرمار، نه ممنون. بعدا در فرصت مناسب سعی میکنم دوباره بهش فرصت بدم، ولی بعد این همه مدت، بعد این گذر زمانه صرفا بیشتر ازش بله اومده. ولی گاردی ندارم و میتونم دوباره سراغشون برم که خوشحالم میشم بهم ثابت بشه اشتباه میکردم. ولی هرچی بیشتر وقت میگذرونم و بیشتر یاد میگیرم یا بیشتر مطالعه میکنم اینجوری هم که اصلا خودش هم انگار نمیخواد همچین کاری بکنه، نه واقعا کارو در نمیاره. یعنی اصلا نه، تنها حالتی که میتونم مسئله رو پیشنهاد بدم و اگه خیلی علاقه داشته باشید میتونم وقتی این مسئله رو بذارم اینه که از فصل‌ها بشینم یک سری اپیزودها رو سوا کنم و اونا رو به عنوان یک فصل کنار هم قرار بدم، ببینید که پیش خودتون بگید اوکی شاهکار 10 از 10 دیدم خدا نگهدار. در بهترین حالت هم
کل تجربه فصل‌های بلک میرر اگه نگم افتضاح یا بده، به شدت خسته کننده است، فراستریتینگه. انگار دارم لورز آف فالن بازی میکنم و شاید این بهترین مقایسه باشه با اثر توی این و کانتکستی که من دارم. حالا یه مقدار جلوتر شرح میدم. این اثر یه سری جا فکر میکنه خیلی پیام عجیب و غریبی داره و میدونه داره با چه چیزی بازی میکنه، کل زورش رو هم میزنه که اینطور نشون بده، ولی انقدر زوری که میزنه بعد انقدر نتیجه بره که کرینج میشه. نمیدونم الان چند وقت از دیدن بلک میرر گذشته، برام من فکر کنم از زمستون هم قبل تر بود، حتی مطمئن نیستم، چون موقعی آدم با هزار تا نکته می‌خواستم بیام جلو و همه چی بگم چرا خوشم نیامد. بر هر اپیزود، هر شات و هر دیالوگ و کانسپت همه چی کلی چیز میز نوشته بودم، ولی الان که اومدم متن رو اوکی کنم، صادقانه حتی دیدم نمیارزه وقت رو بذارم و فعلا همینطوری اون تجربه کلی که یادم من رو دارم میگم صرفا، ولی اون وایسا رو، اون چیزی که نوشتم رو نگه داشتم. شاید بعداً دوباره برگشتم سراغش، واسه خودم قطعاً میدونم که حداقل جالب میشه برداشت خودم رو ببینم. حالا مخاطب که دیگه جای خود. اگه کسی هم بخواد این بحث رو بکنه که اثر از کتاب 1984 دنیای شجاع یا قشنگ نو مثلا الهام گرفته و برای همین خوبه، یا چی بود خود اسمش، کافکایزیک یا همچین چیزی، یک شرایط سورئالی که به شدت سخته و یک حالت نایتمریش داره که خب نوشته‌های کافکا میاد و یه سری کاراکترها رو توی شرایطی قرار میده که هیچ جوره نمیتونن فرار کنن. حالا مثلا این خیلی کلی دارم خیلی دارم جمع می‌کنم، یا بگم که اگه مثلا این اثر الهام گرفته چطور داره اون کارو میکنه. و اتفاقا این اثر حتی به نظرم اثبات اینه که تو چیزای عمیقی رو تو خودت جا بدی و از بهترین ها الهام بگیری، قرار نیست همینطوری خوب بشی، یا به خاطر خوب بودن اون چیزها من نمیتونم یهو به تو ارزش افزوده بدم و از تو خوشم بیاد چون اونا خیلی خفنه. من دارم میگم آقا من اون کتابا رو حداقل 4-5 سال قبل اینکه بلک میرر رو ببینم خوندم و اگه بحث این بود که دنباله یا ادپتیشن معنوی از اون کتاب هاست بلک میرر، پس مشخصا خودم خیلی بیشتر از هر کسی دیگه احتمالاً باید ذوق میکردم. ولی خب میبینید که اون لذت، ترس و حس‌های مختلفی که باید تریگر کنه، حالا در رابطه با محدودیت و کنترل هر چیزی میخواد باشه، نساخته برای من و نهایت همون کتابا رو من پیشنهاد میکنم. بعضی جاها، یک سری جاهای معدود سریال کارش درست انجام میده و پوینت های اوکی داره، مثلا میگم چیزهای خیلی خوبی رو تو خودش جا میده که من خیلی وقت نمیخوام ببینم، آقا مثلا ترکیب کافکا و این و اون و اون، ولی اون بازم بحث پکیج کلی است. دارم میگم کل تجربه بلک میرر رو من دارم میگم که خب مشخصا جمع میبندم و 3-4 تا سیزن دارم همه رو با یه چوب میزنم. اگه بحث رو بخوایم ببریم سمت اینکه تم مثلا تکنولوژی و کامنتری دادن و شکل مدیا و مشکلات جامعه و این حرفا، آنتی هیومن بیهیویر و پالیتیکس و خیلی چیزای بهتری برای تجربه هست، ولی خب تهش آخر بحث سلیقه رو یکی میخواد بکشه وسط که باشه دیگه. منم مخالف نیستم و دیگه جای بحثی نمیمونه و تمام دیگه. خوشتون بیاد چیکار کنم، من خوشم نمیاد. اوه میدونید چیه حاجی، من به خاطر اینکه از بچگی با تکنولوژی درگیر بودم و مخم شستشو داده شده بود، متوجه این شاهکار نمیشم و نمیتونم یه تصویر کامل از دو حقیقت همزمان یا چند حقیقت همزمان داشته باشم و اینکه همه چی میتونه بدی و خوبی خودشو داشته باشه، نمیتونم تفکیک سازی کنم و اصلا به خاطر این نیستش که سریال بده، قابل پیش بینیه و تو هیچ بخشی از کارش هیچ چی رو درست انجام نمیده و من حتی میگم تو وقتی بدونی اثر از چه کتابایی الهام گرفته، تو یک سری شکل روایت ها رو ببینی بیشتر بدت میاد، چون میدونی چقدر میتونست فوق‌العاده باشه، بیشتر آزارت میده، بیشتر یه حالتی میاد که آره انگار واقعا که طعنه است که حتی به یاد نمیمونه، اصلا لایف چنجینگ که چه عرض کنم، تاثیرگذار نیست حتی. ولی خب whatever I guess. یکی دو بار دیگه که مغزامو شستشو دادم برمیگردم سراغ اثر باز و یه نکته که دیگه ویدیو تمومه، ولی خب نکته رو بگم، حالا شاید نیاز باشه، نمیدونم، برای بعضی ممکنه نیازم مهم باشه که آقا بنده کمتر مدت زمانی رو یادم میاد از اکثر محتواها به عنوان اسکیپیزم استفاده کرده باشم. یک سری اثرهایی که خیلی خیلی دوستشون دارم هم اتفاقا آنتی اسکیپیزمن و قطعا مشکلی ندارم یه اثر مستقیما رو زندگیم تاثیر بذاره، چون همشون به صورت خودآگاه یا ناخودآگاه همینن و اونایی که تظاهر میکنن اینطور نیستن. بازم میگم تظاهر اصلا به شدت بدم میاد، یعنی به شدت نیستم. الان مثلا میگم، حالا چند تا مثال همینطوری میزنم که یک تصویر کاملتری داشته باشید.
الان مثلا لذت میبرم که موقع ضبط ویدیو این متافور داره میاد بازیش، خیلی وقتم هست منتظرشم و از اول خیلی بولد گفته که یکی از تمهاش، یکی از کارهایی که میخواد بکنه تاثیر و قدرت چیزهای فیکشنال روی زندگی واقعی و شکلی که رو ما تاثیر میذارن و یک سری تمهای خیلی مهمی رو تو خودش جا میده. حالا چه میخواد ریسیزم باشه، چیزهای پالیتیکال باشه، هر چی باشه. و حتی مشکلی ندارم که یک اثر حس بد بهم بده، اینطوری نیستم چون حس بد داد پس مساویه با بد، اثر بد است. پیگیری میشم و فرار نمیکنم از اون چیز تا ببینم این حس بد از حقیقت میاد یا چیزی که نیاز به اصلاح دارم تو خودم، یا اثر بده یا چیه. و تا اونجا که حواسم هست تو هر محتوایی که مصرف میکنم قدم برمیدارم برای اینکه من خوشم نیومد یا حس بدی داد یا با ورد ویو من نمیخوره مساوی با اینکه اثر بده نکنم. آقا من خوشم نمیاد پس اثر بده دیگه، تمام شد. و حتی من اینطوری هم اگه فقط محتوا رو به عنوان سرگرمی اسکیپیزم مصرف میکنید، نه یک آرت فرم برای کامنتری دادن روی چیزا، خب متاسفم عزیزان، من چی بگم. و این چیزا که دارم میگم شاید یه ذره اوت اف کانتکست به نظر بیاد، ولی به خاطر تمام صحبتایی که توی سالهای اخیر من راجع به بلک میرر خوندم و مثلا حرفهایی که زده میشده به این و اون که تو چرا از این چیز خوشت نیامد، مثلا تو از سایبرپانک خوشت نیامد، تو قطعا یا انگلیسیت بده یا 4 تا رمان خیلی خوب نخوندی یا احمقی. جز این حالات اصلا امکان نداره چیز دیگه ای باشه. خب what the fuck، نمیفهمم راجع به اهمیت این قضیه و تاثیر فیکشن رو ریالیتی و اینجور چیزا. ببینم کی وقت میکنم به هر قول ویدیو درست کنم، چون خیلی میگم که آقا اتفاقا یه سری از عمد میان میگن که نه این صرفا اینترتینینگ اینجوریه اونجوریه، ولی دقیقاً یک سری باورهای سیاسی توش داره جاگذاری میشه که میخواد نویسنده شما رو کج کنه. همین، من بلک میرر رو کلا تجربه لذت بخشی واسم نبود و میخواستم که راجع بهش یه مقدار صحبت کنم، به خاطر اینکه میتونستم چند تا چیز متفاوت رو اسم ببرم یا بگم سراغ اونا بریم. مثلا خب کتابای کافکا باشه، 1984 باشه، انیمال فارم، هر چی بخواد باشه، سمت کتابای خوب برید. حالا اینا که تازه خیلی چیزا، اینا که خیلی دیگه کیه که راجع بهشون نشینده باشه، 24 راجع بهشون صحبت دیگه، که یه سری میس اندرستندینگ هم نسبت به همون کتابا تازه هست. ولی خب مخالفتی بود تو کامنت ها بگید، حتما گوش شنوا هست و میخونم نظرتون رو کامل. متاسفانه تجربه من از بلک میرر این شکلی بود و حتی نمیام بگم حتما بلک میرر افتضاح یا آشغال به خاطر اینکه مثلا چه بدونم اینجوری داره این کارو میکنه. دارم میگم یک پتانسیل وحشتناک از دست رفته است به خاطر اینکه بده. حس میکنم یه تفاوتی بین این دو تا حرف هست، وابسته به آدم میشه و اینکه چطور پیش ببریم مسیر. چیز دیگه نمونه. امیدوارم از ویدیو لذت برده باشید. نظر شما راجع به سریال چی بود؟ یا حتی اگه کتاب ها رو خوندید مثلا اینطوری که نه این کتاب ها در از کنار بلک میره قرار نمیگیره و مثلا خیلی مقایسه کردنشون اشتباهه. هر چی نظرتون در رابطه با هر چیزی که من گفتم یا این آثاری که اسم برده شد قطعا بگید و همین. دمتون گرم و شب روزگار خوش.